نمیدانی برادر جان، نمیدانی که درد در به در بودن از این سو تا به آن سو چون صفیر ناخوش زجه هماغوش خطر بودن. به اشک خیش درد را در مغز اندیشه فرو بردن. همیشه با شب بی خویشتن اندر هوای غم سفر کردن. چه طاقت سوز و بد فرجام میماند. نمیدانی برادر جان، نمیدانی گذشتن از تعلقهای دیرینه، شکستن ذره ذره پیش چشم نفرت و کینه. ز دست دوست جام تلخ ناکامی گرفتن، زخم خوردن سینه در سینه. از این باور هر آیین جوانی را هدر دادن، به رأی العین در دیدار آینه. امید زنده بودن را غروبی بر فراز بام میماند. نمیدانی برادر جان، نمیدانی برادر جان چه غوغایی کند فکر سفر در سر. شراری در دل اندوه میبینم جنون آور، نگاه ملتهب در بهت میماند از این باور. سرود سوک میخواند برای من شب آخر، شبی که بعد از آن از من فقط یک نام میماند. برادر جان، غرور من اگر بشکست، سفر پیوند زد با جان. امید من اگر گم شد، سفر شد جانشین آن. نباید مرد در پستی، ببندم با سفر پیمان. سفر تا بی نهایت ای برادر جان، شرابی کهنه اندر جام میماند. برادر جان دعایم کن، برادر جان دعایم کن، دعایم کن که من عزم سفر دارم. ره سختی است لیکن آرزویش را به سر دارم. نمیدانم کجا، اما گذر از باختر دارم که دل بستن برای من خیالی خام میماند. هوای ابری چشم من اینک قصه ها دارد. به دل کس دانه امید فردا را نمی کارد. نمیدانم چرا این ابر بیهوده نمی بارد. اگر باران نبارد چشم من ناکام میماند. ببین در جاده های سبز هر دم لاله می روید. ببین چشم شقایق‌ها تو را
هر سوی می جوید. ببین فریادهای لاله زخمی چه می گوید. تو را می خواند اینک ای برادر جان، تو را پوید. اگر پا در گذار سبز نگذاری، ندای لاله می میرد. طلوع عشق در ابهام می ماند. تو میدانی برادر جان، تو میدانی توقف انتهای ضعف پیکار است. توقف اصل بودن را دلیل شک و انکار است. اگر مبنای هستی بر تحرک‌هاش ستوار است، تو هم برخیز و همت کن. نیاز پای رفتار است که ماندن پای را چون مرغی اندر دام میماند. تو هم برخیز، تو هم برخیز و همت کن که ماندن پای را چون مرغی اندر دام میماند. خسرو آیینه.